سلام دوستای خوب کریستال کروشی. در ویدیوی امروز میخوایم با شما دوستا طرز کرشنیل از این دستمالای گردره به اشتراک بگذارم. و قسمی که اینجا در این تصویر میبینین این دستمالای ما این رقم شکل داره. این از یک رنگش است، سایز خردترش، این از رنگ دیگهش و سایز کلانتر. شما این را میتونین به هر سایز و اندازه‌ای که خواسته باشین کرشنیل کنین و در آخرش هم اگر علاقه داشتین میتونین رقم شمله بند کنین و اگر خوشتان نمیامد میتونین بدون شمله هم این شال استفاده کنین. ولی به نظر من این رقم چون مقبول تر میامد ما در آخرش شمله بند کردیم. این سایز خردترش است که بر از این 30 سانتی متر است این قسمتش و طول ازی هم 1.60 سانتی متر. و برای کرشنیل ازی ما 1 کیلو لون 100 گرمه استفاده کردیم. یعنی اون را که ما برش استفاده کردیم این 100 گرم است بوده و تقریبا 240 یا 238 متر ایون است و این برای سایز خورده شد. ولی اگر سایز کلانتر کرشنیل کنین باز برای اون زیادتر ما شما ضرورت داریم. این سبز شب کرشنیل کردیم تقریبا 2 متر است و قسمتش هم برش هم 50 سانتی متر و برای کرشنیل ازی ما تقریبا از 1.5 کیلو زیادتر اون استفاده کردیم. حالا میاییم ما شما این شالا را یا نمونه از این شالا یک جا با هم کرشنیل میکنیم. حالا میاییم و کار خود شروع میکنیم. بر شروع کار بعد از اینکه کرشنیل خود گرفتیم بخشیم اون خود گری میزنیم. کرشنیل داخل گری کده و 2 زنجیره میزنیم، 1 2. حال امیز زنجیره خود این رقم طویل میسازیم و ایره دور انگشت خود به این شکل دور میتیم. حال بدون از اینکه اون بگیریم این رقم اون خود از قسمت دنوک چنگ گرفته و از داخل از زنجیره به این شکل بیرون میکنیم. بدون از اینکه اون بگیریم باز امی کرشنیل داخل امی قسمت علقه داخل میکنیم در این بالای این قسمت این رقم اون بیرون میکنیم و حال این دو را یک جا با هم کرشنیل میکنیم به این شکل. باز امی زنجیره خود طویل میسازیم، دور انگشت خود با علقه میکنیم به این شکل. حال بدون از اینکه اون بگیریم باز کرشنیل خود اینجا داخل میکنیم، اون دنوک چنگ گرفته بیرون کردیم و دور یک کرشنیل میکنیم. به دلیل از اینکه امی طول تمام ازی مثلا که بعدا میبینیم گلبرگا این گلبرگا یکی به اون دلیل میره ما دور انگشت خود علقه میکنیم در هر دور ما این رقم میتونیم کرشنیل کنیم به این شکل. ولی نمیفهمیم میبینیم که طول یکی شاید دراز بیای یکی طویل و یکی کوتاه به اون دلیل به اصطلاح همیشه تمامش دور انگشت خود دور میتیم باز میبافیم. بازی رو طویل میکنیم این دور انگشت به این شکل. باز کرشنیل داخل کرده اون بیرون کرده دور یکی میسازیم. اون خود طویل ساخته بخشیم زنجیره خود دور انگشت خود دور میتیم به این شکل. کرشنیل خود اون دور نمیگیریم اما تو داخل میکنیم اون بیرون کرده دور یکی میسازیم و حالا اگر حساب کنیم اینجا 1 2 3 4 کرشنیل کردیم. اگر میخواین که طول کارتون زیادتر باشه زیادتر و اگر بخوایم کمتر کمتر، ولی همیشه تاق باید تعداد از این گلبرگکای ما باشه. ما 1 2 3 4 کرشنیل کردیم و میخوایم 17 از این داشته باشم تا کرشنیل میکنم تا که 17 پوره شود. یعنی بازی این رقم طویل ساختیم، دور انگشت خود دورش میتیم به این شکل و اون از داخلش کشیدیم. بدون از اینکه اون بگیریم کرشنیل داخل کرده اون بیرون کرده و دور یکی میسازیم. به این شکل کرشنیل میکنیم تا به ما تعداد دلخواهی که ضرورت ما هست و ما میخوایم 17 دانه از این گلبرگایم پوره شود. 17 از این به اصطلاح گلبرگکا از این قسمت ها از این یک حساب کنیم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 من کرشنیل کردم و گفتم میتونین اگر طویل تر خواسته باشین یعنی برای کارتان بخواین زیاد باشه زیادتر کرشنیل میکنیم. ولی باید در شروع کار این گلبرگای ما تاق باشه. خب من 17 کرشنیل کردم. حال
3 اضافی کرشنیل میکنیم. به اصطلاح او در قسمت کار ما حساب نمیشه که مجموعاً 20 میشه. 17 کرشنیل کردیم، 3 دیگه از کرشنیل میکنیم به مو سیستم مثل بیشتر به این شکل. 1 2 و 3 را اضافی کرشنیل کردیم. حالا میاییم و 1 2 3 4 یعنی صرف نظر در این قسمت بدون از این بگیریم کرشنیل خود در این گره که در این قسمت داخل میکنیم به این شکل بیرو کده و دوره یک جای میسازیم به این قسمت. آل در شروع کار 3 دانه اضافی به اصطلاح 3 دانه گلبرگ کرشنیل کردیم. آل 2 باز زیر سست میسازیم مثل پیشتر. پروسه کار ما به مو شکل است. 1 و 2 کرشنیل کردیم. 1 2 از این 2 صرف نظر میکنیم. بعد در این قسمت یعنی که برتن بانم 1 2 از این گره که در وسط از این 2 صرف نظر میکنیم. اینا یعنی از این گره صرف نظر در گره بعدیش در این قسمت کار خود بسته میکنیم به این شکل. باز این را سست میسازیم. دوره انگشت خود حلقه کرده این کرشنیل میکنیم. 1 2 میاییم این قسمت 1 2 یعنی از گره اول صرف نظر در گره دوم بدون از گون بگیریم کرشنیل خود داخل کرده اون بیرو کرده دوره یکی میسازیم. و باز خب یک بار دیگه هم براتون نشان بدم که واضح شه. باز 2 گلبرگ کرشنیل میکنیم. 1 سست میسازیم و 2 میشه 2 گلبرگ کرشنیل کردیم. 2 در این قسمت در شروع کار در راه اول که داشتیم 1 2 در دومش یعنی از گره اول صرف نظر در گره دوم کرشنیل خود داخل میکنیم اون بیرو که در این دوره یک جای میسازیم. و عالی اگر اینجا ببینیم باشیم که براتون نزدیک کنم که واضح شه. این رقم شکل گرفت یعنی وقتی که در این دور کرشنیل کده میریم اینجا کرشنیل میکنیم و در قطار اول بسته میکنیم. این حالا باز در این قسمت 2 گلبرگ کرشنیل میکنیم. 1 2 از اینجا از اول صرف نظر در گره دوم در قطار اول وصل میکنیم. به می شکل میریم راه خود تکمیل میکنیم. کار ما بسته شد در این قسمت کار و 2 را کرشنیل کردیم. حالا باز 3 گلبرگ کرشنیل میکنیم. خصوص ساختیم زنجیره خود کوک خودت به اصطلاح به این شکل. باز 1 2 و 3 در شروع کار همیشه 3 گلبرگ کرشنیل میکنیم. بعد از اینکه 3 کرشنیل کردیم روی کار خود دور میدیم. روی کار خود دور دادیم. آل باشیم که نزدیک کنم که براتون واضح شد. در این قسمت هایی که گره های ما باز است کار خود در این قسمت ها بسته میکنیم. یعنی اینجا 1 2 3 کرشنیل کردیم میاییم و در این گره اولی در این قسمت ایره بسته میکنیم. ایش که قبلا با اینجا بسته شده در این کرشنیل خود گرفته بدون از اینکه اون بگیریم داخل از این گره خود کده و دوره یک جای میسازیم. باز 2 گلبرگ دیگه کرشنیل میکنیم با مو سیستم که قبلا کرشنیل میکردیم. 1 و 2 در وسط کار 2 گلبرگ کرشنیل میکنیم. تنها در شروع کار 3. حال در این قسمت باز 1 2 یعنی از این 2 گلبرگ وسطش در این قسمت وصل است. در این گره ما که به اصطلاح باز است در این تا چیز بسته نشده در این گره کار خود بسته میکنیم. کرشنیل خود گرفته بدون از این کن بگیریم اینجا داخل گره میکنیم اون از این بیرو کده و این دوره یک جای کرشنیل میکنیم به این شکل. خب باز میریم و 2 گلبرگ دیگه کرشنیل میکنیم. 1 2 این قسمت که کار ما وصل است از این صرف نظر در این قسمت که باز است گره کرشنیل داخل میکنیم میره وصل میکنیم. به این شکل میریم و این دور خود هم تمام میکنیم و در آخر کار باز ما براتون نشان میدم. این دور خود هم تکمیل کردیم. 2 گلبرگ خود کرشنیل کردیم و حال در این قسمت هم میبینیم که
این قسمت کار ما وصل است. در این قسمت نه، این گری ما که باز است، یعنی به این شکل اینجا باید اینطور که اگر بسازیمش به این شکل اینجا وصل است. در این قسمتش ما کار خود وصل میکنیم. کار خود وصل کردیم. دور سه ما هم کرشنیل شد. و همیشه کار ما را که ختم میکنیم باید امی رقم وصل شوه، ختم شوه و گلبرگ اضافی نمانه. باز 3 گلبرگ کرشنیل میکنیم و روی کار خود دور میدیم. یک، دو و سه گلبرگ کرشنیل کردیم، روی کار خود دور دادیم. اما مثل دور پیشتر در این قسمت که میبینین گلبرگ ها وصل است نی، این قسمتی که 2 گلبرگ است و اصطلاح قسمت باز است، وصل نیست. در اینجا کار خود باز وصل میکنیم. بدون سکون بگیریم، کار خود وصل کردیم. بعد از این 2 گلبرگ کرشنیل میکنیم. قسمت پیشتر گفتم تنها در شروع کار 3 گلبرگ. این قسمت ما بسته است، وصل است. در این قسمت در گری کار خود وصل میکنیم و به این شکل. و حالا اگر ما شما اینه از نزدیکی رو ببینیم، میبینین که امی گلبرگای ما خوب واضح شکل خود گرفته. به این شکل دیگه ما شما به هر اندازه که خواسته باشیم میریم و کرشنیل میکنیم و وقتی که تمام کردیم کار خود در این قسمت هایش اگر خواسته باشیم باز شمل های خود بند میکنیم. حالا به این شکل کار تمام میکنیم. در آخر که رسیدیم بعد از اینکه کار وصل کردیم 3 گلبرگ کرشنیل میکنیم، روی کار دور میتیم و بعد از اون در وسط کار 2 گلبرگ کرشنیل میکنیم. به این شکل دیگه ادامه میدیم و باز در قسمت بند کردن شملایش ما براتون نشان میدم که چی رقم ما شما باید شمله ها را بس نصب کنیم یا بند کنیم در این قسمت کار خود. خب حالا ما بسته کردن از این شمله ها را میخوایم بر شما نشان بدم. بر بسته کردن شمله های خود ما شما ابتدا اون خود میگیریم و با سایزهای مساوی اون خود قطع میکنیم. یعنی این رقم اون با سایزهای مساوی حساب میکنیم. اینجا تعداد از که چند دانه ما شما و از این شمله ضرورت داریم اون خود قطع میکنیم و بعد از اینکه اون قطع کردیم مثلا اگر میخواستین ما میخوایم که این رقم این خود ابتدا از اینجا 2 یکی میکنم و باز این رقم قاطش میکنم که 1 2 3 4 تا است. وقتی که شمله خود بسته میکنیم این قسمت این 8 میشه، 14 سمت 14 سمت 8 و ضخامت شمله ما به می دیزاین از این گل ما مقدر مناسب تر است و زیاد از شمله کلانتر مقبول معلوم نمیشه. خب بعد از اینکه به این شکل منظم ساختیم میاییم و در قسمت های ما که به اصطلاح این گری ها وصل نیست و گری های باز است اینجا در این قسمت ها شمله های خود بند میکنیم. این 2 شمله بند کردیم. میبینیم در این قسمت کار که اینجا که این قسمت این گری ها وصل است، در این قسمت نه در بعدیش اینجا که گری وصل است نه، بلکه در این قسمت شمله خود بند میکنیم. برای بسته کردن شمله خود ما شما به این شکل کرشنیل خود میگیریم، در می گری خود اینجا میره داخل میکنیم و امی اون خدا که این رقم قاط کردیم این باز از وسط نصف میکنیم که کم این از وسط به این شکل برابر نصف میکنیم و این قسمتش در نوک امی کرشنیل خود قرار میدیم. این از داخل از این گری خود اون خود به این شکل از داخل از این گری را بیرون میکشیم. بعد از اینکه بیرون کشیدیم بالا میکنیم کرشنیل خود از این گری پس کرده و حال این رقم از داخل از این حلقه خود اون خود بیرون میکنیم و این بسته میکنیم. این از یک سمت کار ما و این سمت دیگه شو شمله های ما و در آخر تمامش باز یک سایز منظم قیچی میکنیم. باز میاییم این قسمتش که وصل است نه در بعدیش در این قسمت کرشنیل خود در گری داخل میکنیم با اون شکلی که با اون سایزهای یکسان که داشتیم باز ایره به این شکل میگیریم
در کرسی چنگک کرشنیل خود و از این گره خاطر باز بیرون میکنیم. به این شکل بالایش میکنیم، کرشنیل بس میکنیم و از این علقه، از این قسمت اون را که در این سمت است به این شکل بیرون میکنیم که گره ما بسته شود و محکم بیاید. به این شکل و این هم بود از بستن شمله های از این دستمال های گردن ما. و قسمه که در اول کارم نشان دادم براتون، اینه در آخر نتیجه کار ما این شکل به خود میگیره. این قسمت می شمله هایش است و این از بالایشی از یک رنگش و این رنگ دیگهش. این به این شکل کار میگیره و نام از این نقش ما که هست، این نقش به نام گره عشق یاد میشه. نام از این نقش ماست و به این شکل. امیدوار هستم شما خوشتان آمده باشه و براتون ببافین. و پیش از اینکه ویدیو را ما شما ختم کنیم، از شما دوستا خواهش میکنم اگه تا کانال ما سابسکرایب نکردین و بار اول است کانال ما میایین، لطفا کانال ما رو سابسکرایب کنین، ویدیوها را لایک کنین و با دوستاتون شریک بسازین. بعد از دوستا و همکارای همیشگیم هستین. از شما سپاسگزار هستم که همیشه لایک میکنین و از ما حمایت میکنین و دوستای ما هم که میاین و تماشا میکنن ولی لایک نمیکنن، از اونام خواهشمند هستم لطفا ویدیو را لایک کنین و کامنت بگذارین و کانال ما را سابسکرایب کنین. تا ویدیوهای بعدی به خداوند میسپارمتان. شاد و موفق باشین. خدا حافظ.